سلام دوستان عزیزم. اینجا چنل شماست دارت وست و منم سزارم. امروز میخوام بهتون دو تا ستاپ یاد بدم که وین ریت بین 65 تا 76 رو بهتون میده. فقط قبل از اینکه بریم سراغ آموزش میخوام باهاتون راجع به این موضوع صحبت کنم. اونم این که من این اطلاعات رو دارم توی یوتیوب میذارم و کاملا رایگان. و خب از اونجایی که اطلاعات رایگان توی ذهنمون به صورت ناخودآگاه کم ارزش گذاری میشه، میخواستم اینو نظرتون رو بپرسم ازتون که آقا من همین روند رو ادامه بدم تو یوتیوب بارگذاری کنم یا اینکه نه این اطلاعات رو بذارم برای فروشم نه به این صورت که آقا بگم مسئله مالیش و اینا، نه مهم نیست. من اطلاعات همین الان دارم میذارم، اگه بگید ادامه میدیم همین روند رو، اصلا مهم نیست. فروش از این لحاظ میگم که برای وقتی که دارم میذارم یه ارزشی گذاشته بشه و اینکه شما هم با دقت بیشتری ببینید. می‌دونید چی میگم؟ چون وقتی شما پول میدید میگید هزینه کردم، پس با دقت بیشتری بررسیش میکنید، یعنی سرسری از روش گذر نمیکنید. از این لحاظ میگم. ما الان با هم یه خانواده ایم و من نظرمو چقدر دارم نظرتون پرسیدم. دوستان اگه این ویدیو بازخورد خوبی بگیره، لایک، کامنت، سابسکرایب زیادی بگیره، خب طبیعتا انرژی رد و بدل شده و همین روند رو ادامه میدیم. ولی خب اگه بازخورد خوبی نگرفت، بهتره که روند رو عوض کنیم دیگه. نظر من که اینه. نظر شما رو توی کامنت ها بهم بگید. دمتونم گرم. خب بریم سراغ ویدیو. گفتم دو تا ستاپ میخوام یاد بدم. ستاپم دوستان بگم که وابسته به اینه شما روند رو درست تشخیص بدین. یعنی مثلا اگه روند ما سعودی باشه، شما این ستاپ رو ببینی، خب، و برعکس، یعنی مثلا برگشت روند معاملش کنی، 100% ضرر میکنی. و همینطور اگه مثلا نزولی بود، شما ادامه دهنده روند باشه ولی روند بخواد برگرده، شما ادامه دهنده روند معاملش کنی، بازم ضرر میکنی. پس وابسته به اینه که بدونی الان قیمت میخواد بره بالا یا میخواد بیاد پایین. اوکی، چقدر نقاشی قشنگه. این از این. خب بریم سراغ ستاپ. فرقی نداره که بگم الان ستاپ روند سعودیه یا نزولی. آقا من خیلی دارم سوتی میدم. هم از این لحاظ دارم سوتی میدم که خستم واقعا. دیروز جاتون خالی با بچه‌ها چالمایی بودیم، خیلی خوش گذشت. پارم الان واقعا. ولی خب شما به بزرگواری خودتون ببخشید. اوکی. خب داشتم میگفتم، حالا به دور از جدی بریم سراغ ستاپ. روند سعودیه یا نزولی فرقی نمیکنه. خب شما اینجا ستاپ رو میبینید. یک کندل داریم دوجی، درسته؟ وسطش شاید یکی دو تا کندل دیگه داشته باشیم. یک کندل اینجا، یک کندل دیگه هم اینجا شاید. یک کندل دیگه هم داریم، اینم دوجی به سمت پایین، شادو بالا، شادو پایین. خب اینجا شما گفتم وابسته به اینه که روند رو درست تشخیص داده باشی. ستاپو میبینی، درسته؟ کندل بعد از این دوتا کندل مهمه. کندلای بعد از این دوتا کندل خیلی مهمه. اگه کندل به سمت بالا شارپ بره، خب و کلوز بده، درسته؟ اینجا شما ورود نمی کنی. چرا؟ چون ممکنه که همینو برگرده. خب اینجا شما ورود نمی کنی، ممکنه همینو برگرده. صبر میکنی، کندل بعدیش هم میبینی. اگه دیدی مثلا با یه همچین قیافه‌ای شادو زد و بالاتر کلوز داد، شما اینجا ورود میکنی به استاپ زیر این شادو. متوجه شدین؟ اینجا ورود میزنی به استاپ زیر این شادو. ریوارد خوبی هم بهتون میده. توصیه میکنم قبل از اینکه این ستاپا رو معامله کنید، یعنی همین اول که دیدید، مثلا بگید که خب اینو سزار یاد داد و تمام شد بریم سود 100%، توصیه میکنم قبل از اینکه معاملهشون کنید، اول 2-3 بار فوروارد تست بگیرید، نه بک تست ها، فوروارد تست. فرق میکنه اینا. توی لایو مارکت ببینید چی جوری داره رفتار میکنه. چون بک تست که میگیری شما کندل به کندل میری جلو، اصلا احساساتتون لحظه درگیر نمیشه. یعنی
هیچ احساسی اون لحظه نداری، فقط کندل و کندل میری جلو میبینی اینجوری شد اینجوری شد اونجوری شد. ولی توی لایو مارکت کندل هم یه دقیقه داره 60 ثانیه بالا پایین میشه. جمله جواد خیابانی طور گفتم، یه دقیقه داره 60 ثانیه بالا پایین میشه. آره اون یه دقیقه داره بالا پایین میشه کندل، تا کلوز هم بده طول میکشه، احساسات درگیر میشه. خب پس سعی کنید فوروارد تست بگیرید، قشنگ ببینید چقدر جوابه براتون، بعد وارد معامله شید. گفتم روندم باید درست تشخیص بدید. اوکی. خب این از این تا اینجا این یه ستاپ بود که بهتون الان توضیحش دادم. ستاپ بعدی اینم اگه یاد نگرفتید بذار من یه بار دیگه یه ریز دیگه توضیح بدم. گفتم روند مهم نیست، صعودی یا نزولی. شما این وسط 2 تا کندل برات مهمه، دوجی بالا یا ممکنه این اولیش هم دوجی پایین باشه، این فرقی نمیکنه. خب این وسط کندل داری، این وسط کندل داری، نقاشی هم خیلی قشنگه. خب اینجا دوجی پایین داری، بعدش دوجی بالا داری. خب اینو که دیدی میای سراغ این کندلای بعدش. کندل بعدش باید کلوز بده. کلوزی که به هر سمتی داد ممکنه به سمت پایین هم کلوز بده. خب ثبت میکنی کندل بعدیش مهمه، ممکنه همونو برگرده. ثبت میکنی کندل بعدی کجا کلوز میده، اونجا ورود میزنی به استاپ. اگه مثلا به سمت سل ورود زدی شادو بالا استاپ، اگه به سمت بای ورود زدی شادو پایین استاپ. اوکی. خب این از این ستاپ. بریم سراغ ستاپ بعدی. ستاپ بعدی ستاپیه که شما یک کندل شارپ داری. حالا ممکنه به سمت پایین باشه، ممکنه به سمت بالا باشه، ولی کندل شارپ داری. این کندل شارپو که زد کندل بعدیش هم شارپه. خب این هم شارپه، اسپایک حرکت میکنه. ممکنه هم هست که اسپایک کامل نباشه کندل بعدیش. کندل بعدیش چجوری باشه؟ ممکنه مثلا توی دو تا یا 3 تا کندل باشه، یک کندل این 2 کندل. خب اینجا قشنگ میشه، اینجا قشنگ میشه. خب چی میشه اینجا؟ اینجا بعد از اینکه این کندل شارپ اول هر سمتی که بود، مثلا این سل بود، این سل بود، خب این سل است، این سله، این 2 تا بایه، میاد بالا. بالای اینو که زد احتمال زیاد 90% این برمیگرده، یعنی حرکت به سمت کندلی خواهد بود که شارپ اولین کندل شارپ حرکت میکنه، به همون سمت حرکت میکنه. اوکی. این سل بود، این کندل سله، این بای بود، این کندل بای خواهد بود. این احتمال 90%شه. تو اون 10% بعدیش چطوریه؟ تو اون 10% بعدیش اینطوریه که این بکش کجا بود؟ تو اون 10% بعدیش اینطوریه که میاد این پایین، اون دیگه کندل شارپ نیست، مشخصه. میاد این پایین، اینجا یه کلوز میده. خب روی این کندل، یعنی بدنه این کندل رو رد نمیکنه، وسط این کندل مثلا تا اینجا میاد کلوز میده. خب این میره دوباره به سمت بالا، اینو باید اینجا بای بگیری. این رفتار کندلی رو شما بعد از اینکه 2-3 بار فوروارد تست گرفتی روی یک نماد خاص، اینم بهتون بگم روی یک نماد خاص، روی 10 تا نماد اینا رو تست نکنید. این 2 تا ستاپ روی ین خیلی سود وین ریت بالایی داره، روی طلا شاید وین ریتش کمتر باشه. شما باید بری روی نماد خاص، هر نمادی که معامله میکنی این 2 تا ستاپ رو بررسی کنی، ببین اگه روی اون نماد جواب داد، جواب نداد، این ستاپا رو اونجا معامله نمی‌کنی. آقا هر نمادی یک رفتار خاص خودش رو داره، یک ستاپ خاص خودش رو داره. اینطوری نیست که من بگم این ستاپ برای همه نماد جواب میده، نه نیست. اوکی. 5 تا انگشت دست شما با هم یکی نیست. خب جونم براتون میگه که این کجاش بودم؟ پایین بالا بالا. خب استاپمون رو کجا قرار بدیم؟ اگه که به سمت بالا رفت یعنی همینطوری رفت، گفتم اینجا کلوز داد روی این کندل به سمت بالا حرکت کرد، استاپ تو میذاری زیر اینجا. خب اگه نه میخواست بریزه، یعنی شارپ به سمت پایین بود،
داشت به سمت پایین میریخت، استاپتو میذاری بالا این. ریوارد 2 هم شما برای 2-3 بار اول خارج شو. ریوارد 2 برای 2-3 بار اول خارج شد تا اعتماد به نفست روی این ستاپ ها بره بالاتر. اعتماد به نفست که بره بالاتر تا ریوارد 5-6 هم میتونی بری جلو. بعد از اون 7-8. اونم بگم ورود تو باید خودت بهینه کنی. بعد از 7-8 چند بار که بگذره قشنگ، چند بار که این ببینی ستاپو روش معامله کنی، متوجه میشی که الان کی ورود بزنم ریواردم بهتر میشه، کی ورود نزنم بهتره. میدونی چی میگم؟ اینا دیگه همش دست خودتونه. من این ستاپا رو یاد دادم ولی بهینه کردنش واقعا به خودتون بستگی داره. خودم مثال میگم این ستاپو مثلا ببینم ولی مثلا روندم در جهتی که مثلا حس میکنم روند اون سمتیه نباشه ورود نمیزنم. اینا واقعا بستگی به روانشناسی داره، اینا بستگی به تجربه خودتون داره. متوجه شدید چی گفتم؟ این ستاپو ببینم اگه در جهت روندی که مثلا تو ذهنم نباشه ورود نمیزنم، میگم آقا فیکه. درسته؟ پس وین ریتش دست خودتونه. من با اینا معامله میکنم، وین ریتم 76ه. وین ریتش دست خودتونه. میتونه 20 باشه، میتونه 40 باشه، میتونه مثل من 76 یا از من بالاتر 80 باشه، 90 باشه. اینا دست خودتونه. خب اینم از این 2 تا ستاپی که بهتون یاد دادم. بک تستش رو بگیرید، فوروارد تستش رو بگیرید. واقعا ستاپای قشنگه. من خودم واقعا نصف معاملاتم با همین 2 تاست. جدی میگم، باور کنید جدی میگم، نصف معاملاتم با همین 2 تاست. تایم فریمش هم 1 دقیقه من معامله میکنم. اینم بگم که بدونید تایم فریمش هم 1 دقیقه معامله میکنم. خب بریم ببینیم چی میشه دیگه. بازخورد این ویدیو چجوریه؟ نظراتتون رو بهم بگید تا ویدیو بعدی منتظر باشید و خبرهای خوبی تو رو. آدیاس.